سلام به شما دوستان عزیزم، به چنل خودتون خوش اومدین و امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو اومدیم به جنوب تهران و محله نازی‌آباد و قراره با این مرکز خرید جدید و زیبا یعنی لوتوس مال آشنا بشیم. به درخواست شما توی این ویدیو قیمت یه سری از اجناس رو هم میگم و امیدوارم که دوست داشته باشید. مثل همیشه خوشحال میشم اگه با لایک ویدیو به من انرژی بدید و از من حمایت کنید. از همتون ممنونم. لوتوس مال یه مرکز تجاری تفریحی توی جنوب تهرانه و 13 طبقه داره. حدود 400 واحد تجاری داره و در حال حاضر طبقه همکف این پاساژ به طور کامل افتتاح شده. امکانات خیلی خوبی هم داره که تو ادامه ویدیو بهتون میگم. رسیدیم به یه فروشگاه پوشاک زنونه، ببینیم که قیمتاشون چجوریه. به طور مثال این ست ستیکه قیمتش 1,385,000 تومنه که میشه تقریباً $26. این یکی هم 1,085,000 تومنه که میشه حدود $21. این پیراهن کتان هم 845,000 تومنه که حدوداً میشه $16. پیراهنای جین هم 1,055,000 تومنه که میشه حدود $20. این کت و شلوار آبی رنگ هم 1,075,000 تومنه و میشه حدود $21. طبقه پایین فروشگاه به کیف و کفش اختصاص داره و بریم قیمتای اینا رو هم با هم ببینیم. به طور مثال این کیف 325,000 تومنه که میشه حدود $6. یا این یکی 965,000 تومنه و حدود $18 میشه.
این سمت فروشگاه هم انواع کفشا 695,000 تومان هستن که حدود $13 میشه. علاوه بر فروشگاه‌های پوشاک، اینجا میتونید انواع طلا و جواهر، موبایل و لوازم جانبی، لوازم آرایشی، عطر و لوازم دکوری رو هم خریداری کنید. امکانات خوبی هم مثل فودکورت، سینما، سالن ماساژ و حمام ترکی، باشگاه ورزشی، هایپرمارکت و شهر بازی هم داره که میتونید ازش لذت ببرید. کافه روسو یکی از کافی شاپ های معروف تهرانه که اینجا هم شعبه داره. انواع کیک و چای و قهوه و دمنوش رو میتونید از اینجا سفارش بدید. به طور مثال قیمت قهوه ترک 38,000 تومنه که میشه تقریباً 73 سنت و قیمت هات چاکلت 52,000 تومنه که میشه تقریباً $1.
دوستای عزیزم لطفاً نظرتون رو تو قسمت کامنت ها برام بنویسید و خوشحالم که مثل همیشه با من قدم میزنید. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا بتونیم روزای بعد به جاهای جدیدی سفر کنیم و قدم بزنیم.